بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. عرض سلام و ادب دارم خدمت بینندگان برنامه اسرار معرفت. امید که از صحت کامل ظاهری و معنوی با فامیل های محترمتان برخوردار باشید. با امید سلامتی شما عزیزا می پردازیم به برنامه امروزی خود. قسمی که دوستان می دانند در این برنامه ما پیرامون معرفت صحبت داشته باشیم و معرفت تهداب و بنیاد و اساس مکتب اسلام تشکیل میده و عرفای بزرگ اسلام در واقعیت معلمین یا برارندگان اسرار واقعی قرآن هستند و او را در خدمت مردم قرار میدن. قسمی که پیشتر گفتیم بنیاد و اساس و تهداب مکتب اسلام معرفت تشکیل میده، یعنی خود معرفت به معنای شناخت. یعنی شناخت از چی؟ ببینیم که اساس یا گفتیم بنیاد و تهداب تشکیل میده معرفت و معرفت از پدیده های عالم هستی به دست میاد. اما قسمی که میگیم که شناخت از انسان یا شناخت از هستی باعث میشه که انسان معرفت به خالق از انسان و هستی پیدا کنه. در غیر از او دیگه کدام روش، کدام میتود علمی موجود نیست که انسان بتانه با او ذاتی که به چشم دیده نمیشه، مثلا به دست لمس نمیشه یا حتی او در تخیل انسان نمیگنجه، دیگر راه به خاطر رسیدن به معرفت از او بجز از روی کمال و هنرمندی در روی هستی یا از طریق نعمایی که بر انسان داده مطالعه از او دیگر راه نیست. اینجا گفتیم که عرفای بزرگ اسلام در حقیقت به صفت معلم، به صفت پیشوا، به صفت رهنما اینا دعوت کردین انسانها را به طرف معرفت خداوند از طریق دیدن و مشاهده و نظر کردن نعمای از او، که نعمای از او هم ببینیم که تمامش هستی را تشکیل میده. مثلا سعدی بزرگوار یک شعرش هست میفرماید نامه حسن تو بر عالم و جاهل خوانم، نامت اندر دهن پیر و جوان اندازم. یعنی بگم روش یا میتودی را که سعدی بزرگوار انتخاب کرده و از او طریق میخواهد که انسانها را و خصوصا مسلمانها را
دعوت کنه به طرف رسیدن به معرفت خالقی هستی و کائنات، او راه مطالعه نعمای خدا در روی زمین است. چرا ببینید شما که قرآن که کتاب ما شما مسلمان ها است، سعدی صاحب قرآن به صفت نامه حسن میگه. شما اینو حسن یعنی زیبایی، یعنی جمال، یعنی چیزی که انسان او را دوست داره، میخواه از همون طریق انسان ها را دعوت کنه به طرف معرفت خدا. نامه حسن تو بر عالم و جاهل خوانم. اگه ما وقتی که میخواه انسان ها را دعوت کنه به طرف معرفت خدا، میگه من نامه حسن، من نامه زیبایی را برای بشر یا برای مسلمان ها میخوام، چه طفل باشه، چه جوان، چه پیر. یگانه راهی که تو میتونی انسان ها را به معرفت دعوت کنی که او مملو با محبت باشه، از طریق نامه حسن میشه. یعنی از طریق زیبایی، از طریق لطف، از طریق شفقت. یعنی هیچ راهی موجود نیست که به زور بتونی محبت کسی را در قلب کسی جای بدی. ولی ما در طول شاید 1000 سال بگویم یا اضافه تر از او، میتود و روشی را که به خاطر آوردن مردم، دعوت مردم به طرف دین کردیم، هیچ وقت نامه حسن نبوده، یعنی زیبایی نبوده که انسانها را معرفت یاد داده باشیم یا دعوت کرده باشیم به طرف معرفت خدا. او را از طریق نعما یا از طریق احسان خدا یا از طریق نشان دادن نامه حسن و زیبایی، یعنی دائم یا ترساندن بوده و زیادترش مسائل عبادی بوده که همون را گفتیم در او ترساندن اینا رول بسیار مهم داشت. یا میبینیم خود مولانای بزرگ بلخ میفرماید که ما ز قرآن مغز را برداشتیم، پوست را با دیگران بگذاشتیم. که در هر عارفی که آمده به خاطر دعوت انسان ها و معرفت خالقی هستی و کائنات، یک شیوه خاصی را که انسان ها بتانند از طریق محبت یا از طریق درک احسان به طرف معرفت راه برپیماید. اینجا سوال ایجاد میشه که مولانای بزرگ بلخی چی میخواه بگوید؟ قرآن تمامش کلام خداست، برای بشر آمده. مغز از او چیزه که اینجا خود نشان میده که در قرآن معنویت مغز قرآن است. این خودشناسی، خود آگاهی و رسیدن به معرفت خالق هستی و کائنات. چرا قرآن که آمده در حقیقت مفهوم ده نهفته است. و این جای دیگه مولانای بزرگ بلخ زیادتر باز میکنه این مطلبه که میفرماید ای برادر قصه چون پیمانه است، معنی اندر وی مثال دانه است. شما ببینید در قرآن مثلا قصص است، یک بخش بسیار بزرگش. میگه هر قصه ای را که شما میشنوید، حتی قصه قرآنی باشه یا قصه تاریخی باشه، هر قصه ای که است، خود قصه مثل یک پیمانه است، مثل یک جام است. اگر تمام یک قصه را 10 ساعت باشه، 1 ساعت باشه کسی بگویه، آخرش همون قصه که داریم که شب تا صبح قصه لیلی مجنون شد، آخر گفت که من نمیفهم لیلی زن بوده آمد. این میگه از خود او قصه مفهومش شنونده نگرفته. این میگه تمام قصه هایی که است، ای برادر قصه چون پیمانه است، معنی اندر وی مثال دانه است. دانه معنا بگیرد مرد عقل، ننگرد پیمانه را گرگشت نقل. مولانای بزرگ بلخ اما مفهوم از اینه که ما از قرآن مغز را برداشتیم. این خود او دانه را یا مفهومی که در قرآن نهفته است، تمام او مفهوم معرفت به خالقی هستی و کائنات از راه مطالعه احسان، مطالعه نعمایی که برای بشر داده. این هدف من بود که در آغاز برنامه من چند مطلبی را از مثلا از سعدی صاحب
یا از مولانای بزرگ بلخ خدمت دوستا به خاطر پیشکش کردم که عرفای بزرگ اسلام در حقیقت برارندگان اسرار واقعی قرآن بوده برای بشریت و خصوصا برای مسلمان ها که از این طریق آهسته آهسته به معرفت خالق هستی و کائنات برسن که بنیاد و تهداب مکتب اسلام تشکیل میده. بعد از او مثلا مطالب که بعدا میایه مسائل عبادی است و علامه فیضانی هم که شخصیتی است که در این عصر 51 اثری را گذاشتن که از طریق مطالعه آثار و شخصیت هم مفاهیمی که در گفتار عرفای بزرگ اسلام بوده اما مفاهیم علامه خواسته و تشریح بگیره. مثلا علامه دو فرمول را از بدن قرآن عظیمشان بیرون کشیده که او دو فرمول یا دو روش نوین است، گرچه در قرآن بوده ولی از او استفاده درست نشده. عرفای بزرگ اسلام در قالب شعر و در قالب نظم او را بیان کرده، مثل که پیشتر شعر سعدی صاحب بزرگوار خدمت دوستا با خوانش گرفتیم، نامه حسن تو بر عالم و جاهل خوانم. یعنی دقیقت امی شعر سعدی صاحب 2500 آیت قرآن یا تمام نعمایی که خدا جل جلاله برای بشر از اول هستی تا به آخر داده در شعر گنجانیده. یعنی در حقیقت هر چیزی که برای انسان عطا شده، یعنی از طرف خداوند برای انسان داده شده، اون نعمت است. یعنی او را سعدی صاحب در قالب زیبایی، در قالب حسن، در قالب احسان و شفقت و لطف خدا بیان کرده. ولی درک از این ساده نبوده، این نیاز داشته به دیگه انسان ها که باید این باز میکردن، این در خور انسان ها یا مسلمان ها قرار میدادن. مثلا نامه حسن خود قرآن نگفته، در قرآن چه تشریح شده برای بشر که نامه حسن است. ما خود در طول هزارها سال بجز نامه ترساندن، نامه وحشت دیگه چیز ندیدیم. به سعدی صاحب میخواست از این طریق بگوید که مثلا ببین خداوند برای انسان امی صحتی را که داده، خداوند برای انسان چشم داده، مثلا برای انسان گوش داده، برای انسان امی جهان با زیباییش خلق کرده، برای انسان ها ببینیم از بالا باران نازل میکنه، از زمین برایشان غذا میکشه. این تمام از یک کامبینیشنی است که تمامش لطف و محبت است که برای بشر عطا کرده. ولی این امی راه معرفت علمی بوده که روی از این کار بسیار کم شد. و علامه فیضانی گفتم امی دو فرمولی را که از قرآن بیرون کشیده که یکی فرمول ذکر بوده، ذکر، و یکی هم فرمول فکر که اینا تمامش آیات متعدده در ارتباط به این قرآن است. ولی روی از این گفتم کار کم شده. ولی ما باید روی همین مسئله باید کار شود. مثلا شما ببینید اگر کسی تفسیر نوشته کرده 100 سال قبل و 100 سال بعد که امروز است باز میبینیم کسی تفسیر نوشته کرده، تفسیر قرآن که همون کلمه به کلمه چیزی که در تفسیر 100 سال پیش است امروز هم هموز. خب پس ضرور نیست دیگه یک نامش تغییر داده که تفسیر کابلی، تفسیر فلانی. خب اگر در 100 سال از بدن قرآن و یه اسراری که در اون نهفته است باز هم ما یک کلمه استخراج نکردیم، یک چیز نوی برای مسلمان نمیدیم، خب پس دیگه تفسیر جدیدش چی بالا داد؟ خب پس همون تفسیر سابقه باید تکثیر شد. ولی عرفا هر دوره که آمدن در هر زمانی که بودن اینا از بدن قرآن اسرار نهفته بوده برای عصر که اونا زندگی میکردن، ایره به خدمت بشر قرار داده. و علامه سرونده اثر اینه که 52 اثری که نوشته میکنه، علامه سر میبینه که مشکلاتی که در جامعه بشری و حتی در جامعه اسلامی امروز ما به او دست و گریبان هستیم
عدم معرفت است. این معرفت ما علمی نیست، فقط روی یک تقلید روان است. این را که یکی گفتم ذکر است و یکی هم فکر، که ذکر خود هم ورد اسماء خداوند است و فکر خود تعقل و تفکر در پدیده های عالم هستی است که پیشتر سعدی صاحب در قالب شعر گفتش، علامه صاحب در قالب شعر و نظم نیاورده، ولی با نثر با شکل پاراگراف در خدمت ما و شما قرار داده که از طریق مطالعه از او آهسته آهسته ما به معرفت واقعی برسیم. دیگه امروز ما ببینید در قرآن عظیم شأن گفتم آیات متعددی در ارتباط به تفکر و ذکر است که حتی آیاتی که در ارتباط به تفکر است تقریبا 2500 آیت است در قرآن عظیم شأن. مثلا در آیت شریفی است صرف به طور نمونه، چرا ما ایره قبلا در برنامه های گذشته روی از این بحث صورت گرفته، ولی حالا صرف طور نمونه خدمت دوستا ایره پیشکش میکنیم که در قرآن عظیم شأن میفرمایند که سنوریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسکم حتی یتبین لهم انه الحق. این آیت قرآن عظیم شأن خود نشان میده که خداوند برای بشریت یا برای مسلمان ها که در قدم اول کسی کتاب قبول داره میگه سنوریهم آیاتنا فی الآفاق، یعنی من نشان میتم، زود است که نشان میتم یا نشان بتم آیات خدا در آفاق، یعنی هر چیز که بیرون وجود انسان است این آفاق است و همچنان در انفسشان، در وجود خود انسان ها، که این یک رای علمی یا رای منطقی است که اینا وقتی که آیات در آفاق نشان داده میشه خب به معنای چیز؟ معنای ازی که انسان ببیند، بعد از دیدن را مطالعه بکنه، بعد از مطالعه اسراری که در اون نهفته است بکشه. امی جریان دیدن و مطالعه کردن و در او عمیق شدن و ای که چه هنرنمایی و کمالی به کار رفته، این خود یک روش علمی و منطقی است به خاطر رسیدن انسان به معرفت خالق هستی و کائنات. ببینیم به خود آیت قرآن عظیم شأن که قسمی که پیشتر گفتیم که این تحلیل کار داره، این تعمق به کار نیاز داشته، ولی چرا روی از این کار نشده خب موضوع مسئله بعدی. و آل به کبی عرفای بزرگ اسلام گفتیم در قالب نظم اشعاری را گذاشتیم که انسان ها از طریق مطالعه و اشعار اونا پی ببرن به می نعمایی که خدا بر بشر عطا کرده، که یکی خب به صفت نعمت است که انسان درک نعمت به او دست بده، و جای دوم هدف مطالعه این اشیاست، چرا خود مطالعه باعث رشد استعداد انسان میشه و عمیق شدن در او اسراری که در اون نهفته در دست انسان قرار میگیره. و این خود یک روشی بوده که قرآن انتخاب کرده برای بشر از روزی که قرآن عظیم شأن نازل شده. ولی علامه صاحب بار بار گفته که چرا ما غفلت صورت گرفته، چرا در این نقطه که بنیاد و اساس و تهداب بوده روی از این کار نشده. ولی اگر در گذشته ما یا غفلت کردیم یا ناآگاهانه یا آگاهانه به مفهوم از این پی نبردیم، ولی امروز خود در اصل قرار داریم که تمام اینا علما و منطقا باید روی از این بحث شود، روی از این کار شود، از این استفاده شود. امی آیت قرآن عظیم شأن یکی در معنا مفهوم بسیار عمده‌ای که نهفته است مسئله کیفیت است، نه مسئله کمیت. ولی در جهان اسلام زیادتر کار روی کمیت شده. حالا شما ببینید در این آیت شریف خود وحی است که به پیامبر بزرگ اسلام نازل شده. سنوریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسکم. این آیات خودش نشانه های کمال و هنرمندی خداوند در روی زمین، یعنی احسان و لطف و شفقتی که خدا برای بشریت کرده.
خو اینا در قالب احسان، در قالب نعمت، در قالب احسان، در قالب نعمت برای بشر عرضه شده، برای بشر عطا شده که دیدنی ازی، استفاده ازی و در پهلوش مطالعه و در این عمیق شدن و اسراری که در عقب از این نهفته است از او استفاده معنوی کردن، یعنی این راهش بوده که این یک راه علمی و منطقی بوده. خب را گفتیم که ما اثرات از این را باید در وجود خود یا اثرات من نعمت در وجود خود چه قسم باید درک بکنیم. انشالله میریم به یک وقفه. یک مقدمه چینی بود و بعد از وقفه از دیدگاه خود قرآن عظیم شان و اشعار و عرفای بزرگ اسلام و تحلیل و تجزیه که علامه فیضانی در ارتباط کرده از آثار و شخصیت هم میخوایم که امی مسئله را کمی دیگه هم رویش بحث صورت بگیره و این را باز کنیم و مفهوم امی رسیدن به معرفت خالق هستی و کائنات علما و منطقا که از کجا آغاز میشه، چه نوع روش و میتودی را ما باید به کار بگیریم که اقلا دمی اصلی که ما قرار داریم اگر در گذشته متوجه نشدیم، حال ما خب باید از یک استفاده سلیم خب باید بکنیم. دیگه با ما باشید، بعد از وقفه انشالله برمیگردیم. مذهب زنده دلان خواب پریشانی نیست، از همین خاک جهان دیگری ساختن است. اسرار معرفت هدف زندگی، اسرار معرفت هدف قرآنی، اسرار معرفت خوشبختی دو جهانی. کله چې انسان له بهشت څخه د ځمکې خاورینې کورې ته راواره او سرګردانه شو، نو له ګڼ شمېر مادي، معنوي، اقتصادي، ټولنیزو، فرهنګي او داسې نورو اړتیاو سره مخامخ شو و در جستجوی گمشده‌های فطرت خود تحقیق و تلاش نمود تا گوهرهای گران قیمت خرد و عشق، ایمان و اخلاص، اخلاق و عدالت، شرف و قانون، همزیستی مسالمت آمیز و عروج به ملکوت اعلی را دریابد. له نیکمرغه د هغو ټولو څېړنو او پلټنو د لاسته راوړنو مجموعه د اسرار معرفت د ارزښتناکه خپرونې په منظمو ډیویډیګانو کې د پیژندل شوي لوړ متفکر او تکړه مبلغ استاد معتصم بالله مذهبي په عارفانه او له شور و زوږ نه ډکو ویناو او خبرو کې له پیل نه تر پایه پورې ترتیب او ځای په ځای شوي دي. گر ز سر معرفت آگه شوی، لفظ بگذاری و سوی معنا روی. اگر می‌خواهیم به اصل خویش وصل شویم، اگر می‌خواهیم جواهر گم شده گران قیمت وجود خود را دریابیم، اگر می‌خواهیم از نابترین اسرار قرآنی و عرفانی مستفیض شویم، لطفاً به نوار دیویدی ها و سیدی های برنامه های همیشه بهار اسرار معرفت دانشمند اندیشمند استاد معتصم بالله مذهبی مراجعه نمایید و از این همه امتیازات بهره مند شوید. برای سفارش خود لطفاً با ما در امریکا با شماره تلفن 847 305 2806، در کانادا 416 305 4311 و در افغانستان با شماره تلفن 700 260 833 تماس بگیرید. برای سهولت بیشتر بینندگان عزیز، امتیاز فری شیپینگ یا ارسال رایگان با نازل‌ترین قیمت‌ها مد نظر گرفته شده است. با حمایت مالی از برنامه خودتان، اسرار معرفت صاحب اجر دارین شوید. اسرار معرفت، خوشبختی دو جهانی. عرض سلام مجدد خدمت بینندگان برنامه اسرار معرفت. در ارتباط به معرفت بحث داشتیم و نقطه مهمی که امروز بخواستم خدمت دوستا به عرض برسانم همین بود که گفتیم علامه فیضانی در یه عصری که ما شما قرار داریم دو فرمول یا دو اصل اساسی و بنیادی را از قرآن عظیم شان به تشریح گرفته که یکی ذکر است
و یکی فکر یعنی تفکر کردن. ایرام از قسمی که پیشتر گفتم در آیات متعدد کلام آسمانی در ارتباط به ذکر و در ارتباط به فکر و تفکر در مخلوقات یا در مصنوعات خداوند در ارتباط به این آیاتی هست و این که چرا دست کم گرفته شده روی از او فعلا بحث نمیکنیم. با این که ذکر چی هست گفتیم ذکر ما شما میدانیم که ورد یا یاد اسمای خداوند جل جلاله ابی 99 اسم خداوند جل جلاله یا 101 در قرآن آمده، یعنی ورد کردن امی که سبحان الله یا الرحمن یا الرحیم یا القیوم اسم خداوند که میخوانی ورد است، نی ذکر است. و یکی یا خود ذکر در پهلوی ازی که ورد اسماست این معنایی هم داره در بطن خود که خود امو یاد یا تذکر دادن، یعنی خود امو اسما یا صفات به تشریح گرفتن هم معنا میده. چرا اگر در طول روز هر قدر کسی بگوید که یا رحمان یا رحمان یا رحمان بسیار زیبا یک اسم خداوند جل جلاله و همچنان صفتش است، ولی اگر به مفهوم از این نفهمی که نه الرحمن چی و الرحمن معنای تحت لفظیش یعنی ذات بسیار مهربان. خب باز امی خودش که یک کسی میگه که مثلا الله که اسم ذات خداوند جل جلاله بسیار مهربان است، یعنی یک اسمشه یک صفت از این یاد کردی. خب یکی امی مهربانی را هم خودش باز یک لغت شد، یک کلمه شد. خب مهربانی را ما شما در جریان زندگی و حیات خود با خود مهربان وقتی که میگیم خب یک چیز در ذهن ما خطور میکنه که مهربانی یعنی چی. خب در جریان حیات برای ما تشریح شده، مثلا که مهربانی، لطف، شفقت اینا مترادف است. خب باز خود یکی درک ازی که بیشک خدا مهربان است. خب از طریق چی باید دیر انسان پیدا کنه؟ خود مهربانی را انسان در حیات خود در هستی ابی که پیشتر آیت قرآن عظیم شان خدمت دوستا و خوانش گرفتیم که سنوریهم آیاتنا فی الآفاق، یعنی مهربانی در آفاق در هستی در وجود خود انسان درک میشه. اگر هستی نمی بود درک مهربانی مشکل بود، اصلا نبود. برای تعقل انسان درک مهربانی باید یک لطف، یک شفقت، یک حرکت از یک جانب به انسان شود که بفهمه که اینی مهربانی است. ببین ما شما که مهربانی داریم یکی مثلا معکوسی از او، یعنی ظلم یا کسی را پنش کردن، اذیت کردن. ببین خودش وقتی که اذیت است انسان درک مهربانی را میفهمه که مهربانی چی؟ یعنی ناز دادن، یعنی شفقت کردن، یعنی به کسی یک چیزی را عطا کردن او را به خوشی و به حسن نیت و در مقابلش چیزی که مهربانی نیست، مثلا اذیت از یک کسی، دو زدن از یک کسی را توهین کردن است. اینجا یکی خود صفت است که اسمای خداست که را ورد میکنیم یا رحمان و یکی به مفهوم خود الرحمن رسیدن که مهربانی را دیدن و او را کمی تحلیل و تجزیه کردن، او را با وجود خود حس کردن و دیگه خود توضیح از این حالا گیریم یک کسی عرفای بزرگ اسلام یا علمای واقعی دین همی مسئولیتشان بوده که پیشتر سعدی سے فرمود که نامه حسن تو بر عالم و جاهل خوانم، نامتن در دهن پیر جوان اندازم. خب همون ذکر که علامه امروز کشیده ابو شعر سعدی سے به تشریح گرفت و شعر سعدی سے به آیت قرآن به تشریح گرفت. این عرفا اینی مسئولیتشان بوده که انسان از طریق محبت، چرا از طریق زدن یا از طریق ترساندن یا از طریق وحشت دادن شاید انسان یک عمل انجام بده ولی ایجاد محبت امکان نداره به هیچ وجه. اینجا بود که ذکر یعنی یکی خود
یاد یا ورد اسمای خداست که همون ورد هم یادش هست، یعنی تو یاد میکنی خدا رو و در پهلوی از او که به معنای از او بفهمی که او چی است و سومی که به تحلیل تجزیه میگیری و بعد از او که باید به تشریح بگیری. تشریح علامه سلمی تفکر 2500 آیت در قرآن در ارتباط به اسماء الحسنا آیت کم آمده و دیگه 2500 آیت تشریح از او است، توضیح از او است که انسان ها یا مسلمان ها به مفهوم الرحمن بفهمند که خداوند چقدر بشریت دوست داشته، که 99 اسم خداوند جل جلاله گفتم همه قسم که تنها ورد کردیم ما، اگر در او کمی تعمق میکردیم که او تفکر میشه، اگر در او کمی تأمل میکردیم که او تحقیق میشه، اگر مفهوم از او را بیرون می آوردیم دیگه اینجا اینی فکر به بشر راه علمی و منطقی بود که به معرفت خالقش برسه و همچنان از این طریق محبت او ایجاد شد. ببینید در قرآن عظیم شان آیت دیگه و فی الارض آیات للموقنین، خیلی بزرگترین آیت در قرآن این بگه در زمین خداوند جل در زمین، یعنی خود زمین دمی خاکی که زندگی میکنه، دمی کره زمینی که زندگی میکنه و فی الارض، ارض یعنی زمین، امی کره هستی که شما دمی زندگی میکنید دمی کره زمین، آیات للموقنین، آیات است، نشانه های قدرت است. خب ما بگیم آیات تنها قرآن است 6066 آیت، خداوند میگه نه، هستی زمین آیت است، آیات ما در روی زمین از دمی کره زمین دمی هستی که انسان هم یک بخش زمین دمی کره زمین میشه. و فی الارض آیات للموقنین، میگه در روی زمین است آیات ما، نشانه های کمال هنر، تجلی حسن، نامه حسن در روی زمین است. برای کی است؟ نهای کمال قدرت ما برای کی است که از این طریق به معرفت ما پی ببره؟ للموقنین، کسایی که اونا یقین دارن یا از خود تفکر و تعقل در از اونا یقین ایجاد میشه. یعنی در زمین این آیات خداوند است. بگوییم که علامه فیضانی زحماتی را که در می عصر حاضر برای بشریت و در قدم اول برای مسلمان کرده همیست که این دو فرمول است که بنیاد و اساس و تهداب مکتب اسلام تشکیل میده یا مکتب قرآن. و جای دوم گفتیم که خود تفکر وقتی که ذکر خود تنها اسم خدا شد که اسم هم خودش صفت است، یعنی پرتو و تجلی صفات خدا در روی زمین است که خداوند گفته که شما از طریق مطالعه، از طریق نظر کردن، از طریق مشاهده از اونا این تجلی صفات را درک میکنه. درک تجلی صفات این خودش ایجاد محبت و یک میتود معنوی و ظاهری است به خاطر ایجاد معرفت با خالقی هستی و کائنات. دیگه اینجاست که علامه سلمی تفکر در این عصر، یعنی در بدن قرآن عظیم شان بوده، باید روی از این کار کرد و یک چند مطلبی را از آثار علامه به خوانش میگیرم از جاهای مختلفی که علامه روی از این کار کرده یا دیگه مسلمان ها یا بشریت دعوت کرده به معرفت علمی که عرفای بزرگ اسلام در قالب شعر گفتن. علامه او را علما توضیح کرده. ما یک دو پاراگراف از اون کتاب علامه به خوانش میگیریم، روی از صحبت میکنیم که امون میتود یا روش علمی را علامه از کجا آغاز کرده و عرفای بزرگ اسلام همین مطلب قبلا هم با توضیح گرفتن با تشریح. سر علامه میفرمایند در جمال و کمال صانع جل جلاله در مصنوعات انسان به پیدایش خود به تعجب مینگرد. یعنی یک عنوانی است از یک اثر علامه که در این میفرماید شما ببینید آیا دقت کرده اید؟ دقت
در تجلی صفات خدا در روی زمین. دقت در هر چیزی که ما شما دقت میکنیم یا توجه میکنیم یا به اون نظر میکنیم، تمامش تجلی صفات خدا در روی زمین است. چرا پیشتر خدا گفت که من در روی زمین آیاتم است. این در حقیقت هر مصنوع یا هر موجود یا هر پدیده ای را که ما در زمین میبینیم او آیات، او یک آیت است که مجموعش آیات میشه. و علامه میگه که آیا دقت کرده اید که بدن انسان و اکثر جانداران مرکب از استخوان، گوشت، مغز، خون، ناخون، موی، عروق، روده ها، غده ها، شش ها، جگر، گرده ها و غیره عضلات لازم است که هر یک آن دارای خواص کار و فعالیت مختص به خود بوده و تلافی آنچه در اثناء کار ضایع می شود از چیز مثل آن توسط خون جبیره می گردد. یعنی فقط علاوه بر یک پاراگراف در ارتباط با وجود انسان اینجا مطرح کرده که همین قسم بسیار زیاد از مسائلی که اینجا آوردن که از طریق برنامه در گذشته هم روی از این بحث شده. با آلیا میخواهیم به صفت یک نمونه که میتود یا روش علمی و منطقی با محبت و با منطق چه قسم باید به یک جامعه، برای یک جوانی که امروز در جامعه قرار داره، جوان 500 سال قبل نیست. ما شما بیاد داریم حتی در گذشته زیاد وقت هم نمیگذره همی در وطن خود ما، حتی یک جوان اگر آگاهی هم بداشت، استعداد بالا هم بداشت، اگر خدای ناخواسته جای توهین نیست، اگر 10 نفر ریش سفیده که دانش هم نداشتگی بود، او جوان حق گپ زدن نداشت که فارام بشی پیش روی 4 تا کلام گپ زدن. چوب دائم استعداد کشته شده بود، کوبیده شده بود. ای که این روش از کجا آمده بود؟ چرا این قسم؟ ولمو قسم است که امروز یک بچه فارغ، شاید امروز هدفم نیست، شاید یک 20-50 سال قبل میدونم آل کم افغان ها یا تمام به مفهوم ازی کمی فهمیده. یک بچه صنف 12 توانمندی از این نداشت که پیش 1-4 نفر استاد شما صحبت بکنه یا در پشت مایک بیایه هدف خدا یا مطلب خدا بیان بکنه. بگه اینجا که میتودی در قرآن بوده که بر رشد حتی یک استعداد یک طفل در حدود خودش، یک نوجوان، یک کسی که مثلا بچه صنف 12 است، یک کسی که حتی انجینیر است، دکتر است، به هر مقامی که در یک جامعه است، در حدود استعدادش برای از او امو زیبایی کلام خدا را یا زیبایی تشریح کلام خدا را و آگاه ساختن و معرفت دادن او را منطقا علما که از اون طریق در او یک محبت ایجاد شود و بتانه این مسیر معرفت یا مسیر خودم دین به عشق طی کنه، با محبت طی کنه، نه با فشار و با زور و با اینا. البته علامه میگه شما ببینین یک مسئله علمی او هم به حساب مدیکال ساینس امروز بگویم که در وجود انسان دیگه شما ببینین که آیا دقت کرده اید که بدن انسان و اکثر جاندارها مرکب از استخوان و گوشت و مغز و خون و ناخون و موی و عروق، روده ها و غده ها و شش ها، جگر، گرده ها و غیره عضلات لازم است که هر یک آن دارای خواص کار و فعالیت مختص به خود بوده. یعنی وجود انسان ما خب بیرون دیدیم تنها یک انسان است، حرکت میکنه، راه میره، زیبایی داره، حسن داره، ولی ای که کمی تعمق کنیم که در اندرون وجود انسان امی پرزجات یا امی خود اعضای وجود انسان که با هم یک جای وحدت کرده که انسان رو تشکیل داده و ای به سلامت صحبت میکنه، راه میره، میشینه و ای تحقیق میکنه، ای 70 سال، 80 سال، 90 سال عمر میبره. علاوه بر بگش ببینید که در وجود انسان هم استخوان است، هم گوشت است،
غده هاست، روده هاست، جگر است، شش است. این هر کدام از این یک خواص مختص به خود داره. مثلا گوشت شش شما ببینین با گوشت جگر 100% متفاوت است از لحاظ ظاهری. مثلا گوشت قلب با ناخون چقدر متفاوت است. ناخون مثلا با خود موی هیچ ارتباطی نداره ظاهرا. این علاوه بر شما به خود امی کامبینیشن، امی وحدت اعضای وجود انسانه که در حقیقت هر کدام از این جداگانه یک خواصی داره، جداگانه یک فعالیت و کاری داره، ولی باز هم میبینیم که تلافی آنچه در اثنای کار ضایع میشود از چیز مثل آن توسط خون جبیره میگردد. ولی همین تمام اعضای مختلف در وجود انسان که حتی علامت بیشه چند دانش نام گرفته، یعنی ما میتونیم حتی از موی، چشم، دندان، گوش، پایین تر به خود شش، جگر، روده ها، تمام اعضای وجود انسان. یعنی شما رو ببینید این در حقیقت این تجلی صفت الرحمن است، این تجلی صفت الخالق است که خلقت شما ببینید که در عقب خلقت چقدر زیبایی است و در عقب از این چقدر یک نظم است که این وحدت خودی اعضا یک انسان رو تشکیل داده. کجا ششته چقدر زیبا صحبت میکنه، غذا میخوره، 100 سال 90 سال عمر میبره. این علاوه شما ببینید اینی اعضای مختلف که هر کدام از این ظاهرا مختلف از خصلتشان، ولی هر کدامش مختص به خود یک فعالیت هم داره در وجود، ولی تمام از اینا از طریق هم یک مایع خون جبیره میشه. مثلا در جریان روز انسان راه میگرده، چشم خسته میشه، گوش خسته میشه از شنیدن زیاد صحبت. خود دست امی وجود ما میبینیم 10 ساعت 12 ساعت کسی کار میکنه، خانه میایه میگه مرا قرار بانید که یک دقیقه استراحت کنم. این وجود خسته میشه در جری وقتی که استراحت میشه، ولی دوباره خود امو انرژی از دست رفته توسط یک مایع به نام خون تمام از این پس جبیره میشه. این دوباره همو انرژی وقتی که استراحت میشه، این هم یک نعمت خدا، این هم یک احسان و لطف است. با کدام انسان میفهمه وقتی که میریم در فامیل نیاز داریم 10 ساعت 12 ساعت کار میکنیم میاییم، آیا این بزرگترین یک لطف و یک عنایت و یک شفقت خالق نیست که وقتی میایید خسته پس استراحت میشه، صبح ببین که باز این انسان چقدر فرش تازه میبره پس میره به طرف کار. یعنی این خود تلافی آنچه در اثنای کار ضایع میشود از چیز مثل آن توسط خون جبیره میگرد. یعنی باز هم ببین امی که انسان اون انرژی ضایع شده، خسته شده، آمده استراحت، دوباره خودش هیچ آگاهی نداره، خودش خبر نداره بیچاره. ببین اگر امی مسئولیت به دوش ما انسان ها داده میشد که وقتی انرژی در جریان کار، در جریان سفر یا در جریان روز ضایع شده، تو دوباره آمدی، آیا هر عضو علاوه باید دیره تو دوباره انرژی بدی؟ هر عضو باید مسئولیت دوباره انرژی دادن، دوباره او را پس تازه ساختن و به روز آینده به فعالیت و به کار. آیا تمام انسان ها اگر جمع شود، اما عقل و دانش را از یک عضو وجود انسان ها میتونن که از اون عده کار ازی برای یا دوباره پس را. اینجاست که عرفای بزرگ اسلام از دیدگاه خود قرآن وقتی که بشر مطالعه میکنن، هستی را مطالعه میکنن، این تمام هستی خودش تجلی صفات خداست، این آیات خداست، فقط برای انسان داده شده که از طریق انسان هم از مطالعه استعداد ازی رشد بکنه و هم در جریان مطالعه بدانه که در عقب از هستی و کائنات یک خالق بسیار زیبایی، خالق مهربان است، تا یک قدر ترسانده شود که باید از ترسی خیز بزنه نیمه شب، از ترس که باید 2 رکعت نماز بخونم. چرا؟ از محبت. چرا گفتم خود امی ترس یا یک بخش از محبت علاوه شما در جریان زندگیتان ببینید، یک غلط فهمی بسیار عمیق در روند کار در دین اسلام
این در تشریح دین برای بشریت و مسلمان اشتباه بسیار بزرگی که از کجا آغاز شده. حالا شما ببینید ما خود رو میبینیم که آیا از یک طفل گرفته تا یک پیر، یک جوان، هر کسی امکان داره که از طریق ترس در محبت ایجاد شود؟ نه، خودش غیر منطقی است. ولی آیا از طریق تشریح احسان، ولی امروز مثلا یک آدم پدر خود دوست داره، مادر خود چرا؟ مادر نسبت به یک خانم دیگه که نمیشته چه تفاوت داره؟ ولی بیست که مادر احسان کرده، مادر لطف و شفقت کرده، خودگذری کرده. خب همین کاره که شما در هستی میگه مطالعه بکنین، همین کار از طرف خداوند بالای هر بندش صورت گرفته. 1000 چند، 1 میلیون چند، بدون از اینکه انسان بتونه او را در حساب بگیره، بالاتر از مادر و پدر اینا. پس این معنایش چیست؟ این معنایش چیست که از طریق مطالعه احسانی که خدا کرده، از طریق مطالعه خود هستی را که خدا برای انسان به صفت یک تحفه داده و این یگانه راهی است، یگانه دروازه ای است که از این طریق انسان میتونه به معرفت خدا پی ببره. سنایی صاحب که اولین شخصیتی بوده در عرفای بزرگ اسلام که خود سیستم معرفت در قالب نظم و شعر، یعنی یک زیبایی داده و بشر پیش کرده، بگه که میگه انسان ها هیچ راهی نداره تا ای که از طریق اسما و صفات به معنا کی رسد مردم. این سنایی صاحب میفرماید به معنا کی رسد مردم گذر ناکرده بر اسما. میگه تو میخوایی یا مردم میخواه که به معنا، به معنویت برسد، یعنی پی ببره به کمال و هنرمندی خداوند جل یا به معرفت خدا برسد. میگه کی امکان داره؟ بجز از این که گذر ناکرده بر اسما، که تو گذر کنی در اسما و صفات خدا. یعنی گفتیم اسما را علامه گفت یکی همو صفت ورد اسمای خداست و دیگه ای که در او تعمق کنی، در او تأمل کنی، در او گذر کنی، در او حرکت کنی، یعنی خود گذر کردن بر اسما. یعنی شما هر اسم صفت خدا که آمده، چی الرحمن، الرحیم، العلیم، خود یک صفت خداست که او ذاتی است که تمام علم هستی و کائنات از طریق از او برای بشر و به این هستی عطا شده. خود ما از این علم چقدر میفهمیم، چقدر علم است در روی زمین. خود همین علم در این مطالعه شود، باید در این گذر شود. این علوم مختلفه را میبینی انسان محو میمانه. خالق امروز ببین تمام 10,000 جلد کتاب در یک چپک بسیار کوچکی که حتی به اندازه 1 میلی متر مکعب هم نمیشه. خودش نشان میده که این مطالعه در اسما نیاز نبوده که باید کسوت کسی رو بزنی، نیاز نبوده که از بسیار از قبر بترسانی. خب به خاطر که اینی مفهوم واقعیه که در قرآن آمده، به خاطر رشد معنویت بشر به طرف معرفت از این استفاده درست نکردیم، مجبور شدیم مردم باید بترسانیم. یعنی ترس و محبت خودش دو بالی است که در می هستی هم ما ببینیم. خب ما پدر و مادر میترسانه که فکرت باشه، یا خود گورنمنت که از لایت سرخ، از چراغ سرخ تیر نشی که باعث از دست دادن حیاتت میشه. یعنی هیچ چیز بد نیست، ولی اون وحشت غلط است. اگر از طریق ترس میخوایی در وجود کسی محبت ایجاد کنی، هیچ میتود علمی نیست. اینجا بوده که قرآن عظیمشان 2500 آیت در متن قرآن موجود بوده، به خاطر که معرفت به بشر علم و این علم با خدای خود محبت حاصل کنه و در پرتو محبت کار کنه، در پرتو محبت باید عبادت کنه. ابی خود دوره پیامبر بزرگ اسلام یا صفاتی که از اصحاب از خود تمامش در پرتو محبت بود دیگه. عالم قدر ترساندنی که امروز از شریعت با قدر سختی که حالا گرفته، خود در اون وقت قرآن تکمیل نشده بود دیگه. خب قرآن تکمیل شد، پیامبر بزرگ اسلام وفات کرد. بسیار چیزهای دیگه بعد از اون جور شده دیگه در تعقیبش. این بنیاد و اساس و تهداب فقط توحید بوده و رسیدن به او توحید از طریق تفکر و تعقل در خود هستی، در پدیده های عالم هستی، در اشیا
ولی خداوند زمینه، امی کره زمینه، آفتاب، بارانه، یا را به صفت نعمت خود، یعنی چیزی که ما به شما عطا کرده. میگه نکوهش مکن چرخ نیلوفری را. توی چرخ نیلوفری ای کره زمینه، ای کره آبگینه را که چبایی زیبایی، میگه توی نکوهش نکن. توی چطور؟ این خودش تجلی صفات خداست در روی زمین. ما از این استفاده درست نکردیم، حالا مجبور به نکوهش خدا تیر میکنه. با دید سعدی بزرگوار که ببینیم، این جهان نامه حسن است. نامه حسن تو بر عالم و جاهل خانه، نامت اندر دهن پیر و جوان اندازه. یا از دیدگاه سعدی بزرگوار، به خاطری که مطالعه کرده بود آیات للموقنین، سنوریهم آیاتنا فی الآفاق دیده بود. اینا را، این شخصیت هاست، از دید از اینا که جهان مطالعه میکنی میبینی تمام هستی را خدا تحفه داده برای بشریت. ابی اکسیژن، این آبی که از آسمان میاد و این میوجات، این حبوباتی که میروید، و باز ببینید خود طرز استفاده از این را، خود میوجات یا حبوبات یا دانه‌ها یا لحمیات و ارتباطی از او باز خود فیزیولوژی وجود انسان، از او انرژی گرفتن و دوباره همی حرکات گفتم معلومی که خود وجود انسان این مرکب از استخوان، از غدوات، از شش، از اینا، خود تمام از این نیاز به انرژی داشت و ببینید که میوجات با خود فیزیولوژی وجود انسان با رشد از اینا یک ارتباطی داره. در یک چیز بسیار کوچک انسان حساسیت میکنه، زندگیش تباه. حالا ببینید در یک چیز بسیار کوچک خدا نشان میده. یگان کسای الرژی داره، حساسیت داره، در مقابل شیر اینا نمیتونه. خب اگه تمام این غذاهایی رو خداوند برای شما بشریت به خلق کرده، خویده کیست که همو الرژی رو از او دور کرده و این با خود فیزیولوژی وجود انسان در یک تناسب است. هم از او لذت میبری، هم وجودت از او رشد میکنه و هم تازه و فرش دوباره همو انرژی از دست رفتن ادا میشه. خب این کارروایی را، این هنرنمایی را و این طراحی را در وجود انسان که کرده؟ خب خالق بی‌نیاز. خب اینی از راه ارتباط یا راه رسیدن به معرفت که از اون طریق خود نتیجهش محبت است و همین محبت آهسته آهسته در مقام میرسه که به عشق تبدیل میشه. اینجا علامه یک پاراگراف دیگر هم خدمت دوستا به خوانش بگیرم که بعد علامه در جای دیگه جمال و کمال صانع جل جلاله در مصنوعات. شما ببینید علامه به خود عنوانایی را که انتخاب کرده، جمال امو حسن، بیشتر از حدیث زیبایی، و کمال یعنی هنرنمایی در ساختمان یک شی به کار بردن هنر. یعنی جمال و کمال صانع جل جلاله. صانع یعنی خالق در مصنوعات، مصنوع این هر چیزی که خلق شده. شما برین جمال، حسن، زیبایی را، نظم، دیسیپلین که با چه هنره، با چه هنرنمایی او را در کار برده در مصنوعات ببینید. خیلی پیشتر در یک جریان خون خود وجود انسان با این اعضای مختلفه و ببینید کارروایی از این و این انرژی را ضایع میکنه، دوباره تمام این انرژی از طریق خون برای بشریت، از طریق خون دوباره پس احیا میشه و انسان تازه میگرده. آیا امیر روش علمی را، امیر روش منطقی را ما از گذشته ها شنیدیم؟ آیا نبوده در قرآن عظیم شان؟ خود 2500 آیت علامه دعوا کرده و دیگه و رفام در قالب نظم گفته شد. خود چرا از این استفاده نشد به خاطر رشد یک محصل، به خاطر رشد یک بچه مکتب، به خاطر رسیدن انسان ها یا مسلمان ها به معرفت علمی که خودش تهداب و بنیاد و اساس قرآن بوده یا مکتب اسلام بوده. اینجا بعد علامه میفرماید که قسمت از کمالات بیچون در جریان خون. میگه بیاین حال یک قسمت دیگه از کمال و هنرنمایی صفات یا تجلی صفات خدا را در جریان خون ببینید.
که دیگه چی گفت؟ میگه آیا دقت کرده که روده ها گوشتن اما نه از گوشت عضلات و هاکذا شش ها گوشتن اما نه از قسم گوشت دل و موی چیزی است نه از جنس ناخون و غیره تفاوت ها. هرگاه قول مزید کنیم هر پاره و قسمت جسم از نوع جنس علایده ساخته شده و اکمال مواد ضایع شده لازمه خود را از شیء مخصوص ذریعه کاروان خون خصوصا هنگام خواب تهیه می‌نماید. چه رحمان و رحیم خدای علیم و حکیم است. این همونجا پیشتر اونجا علاوه به مو که اعضای مختلف در وجود انسان است، حالا ما برای که مثلا ببینید که این جنس ها کلش مختلف است. یکیش مثلا گوشت قلب با گوشت جگر متفاوت است، گوشت مثلا شش ها با گرده متفاوت است و همین ناخون جنسی است که یک چیز دیگه، ولی تمامی از اینا پس میبینیم در وقتی که از طریق یک خون وقتی که کار میکنه انسان زحمت میکشه انرژی را دست میده، دوباره اما خون است از طریق خون این دوباره پس احیا میشه. ولی علاوه بر در آخر باز ببینید همون پیشتر گفتیم که یکی ذکر است و یکی یا فکر. علاوه بر چه رحمان و رحیم خدای علیم و حکیم است جل جلاله. این صفات اگر شما یا ما و شما هر کسی امی اسماء خداوند جل جلاله را از قرآن بیرون کنیم، خود دیگه قرآن یک چهار کلمه عربی است دیگه چیزی نیست. این عظمتی که به خود قرآن عظیم شان داده شده اسماء خداست. وی در قرآن عظیم شان هر جایی که صحبت شده، وی در باره جهان گپ زده شده، در باره احسان و نعما گپ زده شده، یا در باره مثلا عدالت گپ زده شده، در باره بهشت هر چیز گپ زده. بعد از اون میبینیم که یک صفت خداوند است، یا در آغاز یا در انجام. اینجا بالا بس میگه که شما ببینید که خدای مهربان، پیشتر گفتیم که مهربانی ما احساس میکنیم از روی عقل که مهربانی چی است. شما یک طفل برید مثلا در خانه تق تق بکنیم باز میکنه، پدرش سلام علیکم بچیم خوب هستی؟ یا پدرم نیست، بیش جان کاکاش یک در پدرش میده، یک چاکلیت، یک نوازش میده، او در سالها یادش نمیره. ولی اونجا یک دفعه یک سلی بزنیش کجاست پدرم؟ حالا تیز پیداش کن، او بیچاره دیگه در کل عمر او در یادش نمیره. اینا بگه که مهربانی را ما مفهومش بفهمیم، تشریح شده ولی کمی در او عمیق نشده. این مهربانی را از جانب خدا بالای بنده این علامه است و دیگه عرفا و حتی قرآن میگه که چه ذات الرحمن. صبح تا به دیگر چند دفعه میگه الرحمن بسیار ما ظاهرا به زبان میاریم، الرحیم صبح تا دیگر 1000 بار میگه در جریان صحبت خود، در نماز، در کل. ولی کمی در این عمیق شدن ابو تجلی الرحمن الرحیم در هستی در وجود خود دیدن و علیم به ذات علیم و حکیم، یعنی تمام کارایی که در وجود انسان به کار رفته یا در عقب هر شی، هر پدیده، هر موجود یا هر مصنوع ببینید به کار رفته، در او 1000 حکمت است. این ذات حکیم بوده، خدای حکیم است که حکمت در قالب علم به بشر آموخته. ولی خب میلیون چند از استعداد بشر بالاست، ولی بشر در حدود اما استعدادی که برش داده شده باید از این العلیم چیزی بگیره، از این حکیم حکمتش در خود همی هستی باید درک بکنه و از طریق همون درک حکمت در ایجاد محبت میشه. و این یک راهی است، یک روش و یک میتودی است که باید در این عصر از این استفاده کرده که در گذشته غفلت شده. و ما این مطالب است که انشاءالله در آینده هم در این ارتباط بحث ها خود داشتیم. دیگه حافظ یک شعر دارن اما که ماه و خورشید همین آینه میگردانه، جلوگاه رخ او دیده من تنها نیست. این تمام عرفا را که شما ببینید که تو نبوده ظاهرا بگن که مثلا دنیا چیز بیهوده است،
دنیا چیز بیهوده است، دنیا را پشتش نگرد. او مفهوم میره نداره که تو در دنیا را خداوند توصیف کرده، عرفا توصیف کرده که دنیا را به مفهوم ازی که نعوذ بالله معبود خود فکر نکن، خود در دنیا در قدر خلق نکن که وجودت کلش محو شود. ولی دنیا بهترین چیزی است، بهترین در روشی است به خاطر معرفت خدا. اگر دنیا نباشه به می عقول بشر هیچ راهی به خاطر معرفت به خدا نداره. چون گفتیم پرتب 99 صفت خدا در روی زمین از طریق می هستی، از طریق می ماده، از طریق می خود کره زمین و می خاک و چیزایی که از این خاک رونما میشه از طریق می بیان شده. این حافظ میگه ما جلوگاه ماه و خورشید همین آینه میگردانه. حافظ میگه تنها جلوگاه رخ تو دیده من تنها نیست، یعنی تنها من نیستم که جلوه جمال و کمال تو را میبینم و این را برای بشریت تشریح میکنم، بلکه آفتاب و مهتاب و می آینه را گرفته و مرد نشان میده. دیگه انشالله روی همی که آینه داری از دیدگاه معنا چی هست و عرفا این را چه قسم یا چه نوع به تشریح گرفتین به خاطر رسیدن به معرفت و علامه در این ارتباط چه تشریحاتی دادن، انشالله در آینده اگر حیات باقی بود روی ازی بحث خواهیم کرد. و السلام.